الان باید توضیح بدم. نقینا وسط نشسته بودم. خب وقتی که آب اینجا جذر میشه کلن الان این آبی که تا اومده تا ساحل آب که میره پایین کلن این محوطه تا اون جزیره کلن خشک میشه کامل وسطش یه ذره از دوروبرش بلندتره. خب که وقتی که آب مد میشه آب میاد بالا از دوروبر داره آب میاد بالا ولی اون یه قسمت که وسط خشکه آره که متوجه نمیشی و هی آب همجوری که داره میاد بالا یهویی آب از همه طرف بهت حمله ور میشه و باعث میشه که غرق بشی. جزر اومدم 6 از اولی که جزر میشه تا آخر 6 ساعت 1 ساعت آب ثابته تکون نمیخوره دوباره از اولی که مد میشه میاد بالا 6 ساعت تا مد کامل میشه. اون اتاقه هم که میبینی قدیم ها صیادا استفاده میکردن ماهیگیری وقتی که میومدن بالا اگه میدیدن آب پایین بود اینجا خوش بود اونجا استراحت میکردن تا آب میومد به ساحل و ماهیاشون رو میآوردن ساحل. به ساحل دو طرفه هم یه جورایی معروفه. در اصل ما بهش میگیم دو کرده. حالا اینجا دو کرده همون دو تکه یه تکش که هم اتاقه کار روشه یه تکش هم بغلیش که ازش جدا شده. حالا این صندلی آره متوجهی؟ به جزیره ناز هم که اسمش سازمان منطقه گذاشته به خاطر همون جزر اومد که اگه آقا بشینی مثلا 6 ساعت خیلی قشنگ آب میره و میفهمی که جزر اومد چجوری میفهم پروسش رو میفهمی. آفرین. اینجا هم حالا با جای دریای جتسکی شتر سواری گران بودیم دوباره هم برم گردن اینجا برای پرواز بیاد اینجا از اون برگران میشه
Sen ne gideyim?